درود، امیدوارم که حالتون خوب باشه. در مورد منطقه قفقاز و اتفاقاتی که در قره‌باغ رخ داد میخواستم به چند نکته اشاره کنم که حائز اهمیت هستش. طی این مدت در مورد منطقه آسیای میانه خیلی صحبت کردیم، چون به هر صورت تأثیرات مستقیمی رو بر روی سیاست ایران میگذاره. ولی قبل از اینکه وارد این بحث شم میخواستم به یک موضوع اشاره کنم، اینکه ما در یک ایرانی زندگی میکنیم که فارس، آذری، لر، کرد، بختیاری، ترکمن و عرب زبان کنار هم دیگه جمع شدن و یک کشوری به نام ایران رو شکل دادن و چندین قرن هستش که این اقوام در یک مجموعه‌ای به نام ایران یا مجموعه به نام پرشیا کنار هم زیستن، مسالمت آمیز زندگی کردن و این اقوام در به هر صورت جامعه برخوردن و در جامعه ایرانی مفهومی نداره که شما آذری باشی، لر باشی، کرد باشی، فارس باشی، بختیاری باشی. ایرانی جماعت هیچ ارقی نسبت به قوم خودش نداره و هم نوع خودش میدونه و این رو خواستم خاطر نشون کنم که ما در داخل ایران ترک نداریم، ما در داخل ایران مسلمان نداریم و هر کسی خودش رو ترک میدونه و مسلمان میدونه و ارجحیت میده به ایرانی بودنش رو. مطمئن باشین یا جاهله یا ناآگاهه یا که آدم متعصبیه که فهم واقعیت رو نداره. اینها نشان دهنده عدم تسلط به تاریخ کشورش هستش و این در واقع در دنیای امروز هم کاملا قابل مشاهده هستش که شما به عنوان یک ایرانی حتی در چارچوب نظام ولایت فقیه که 44 سال این مملکت رو عملاً به نابودی کشید، فرهنگ رو از بین برد و تلاش کرد که تمام سنت ها و فرهنگ های ایرانی رو نابود کنه، کماکان در عرصه بین المللی و از دید اکثر مردم جهان ایرانی بودن بسیار متفاوت از این که شما ترک باشی. برای همین من میگویم من خودم بسیار خیلی دوستای آذری زبان و کرد زبان دارم و بسیار دوستای با معرفت و دوستای خونگرمی منم هستن و برای شخص من وقتی میگویم ترک مقصود من آذری نیست، چون به هر صورت آذری ها هم با اینکه به خاطر اون عهدنامه گلستان و ترکمنچای از ایران جدا شدن ولی فرهنگ ایرانی کماکان اونجا هست و خیلی از آدمایی که اهل تاریخ هستن و واقعیتگرا هستن و دنبال تمدن خودشون هستن خودشون رو از خاک ایران میدونن. برای همین وقتی من در خیلی از مسائل اعلام میکنم ترک، عملا منظورم آذری زبان ها نیستن و در ایران ما چیزی به نام ترک نداریم. ترک ها آدم های وحشی متعصبی هستن که طی تاریخ بر اساس امپراتوری عثمانی ثابت کردش و چه بلاهایی هم که سر کشور ما نیاوردن. برای همین من با اون آدم هایی که خودشون رو ترک میدونن صحبتی ندارن و تلاش هم میکنم که برخلاف باور عوام به عقاید آدم ها احترام نمیذارن. من به شعور و سواد و دانش و خرد آدم ها احترام میذارن. عقاید آدم ها برای خودشونه ولی وقتی میان در عرصه جامعه اونو بروز میدن دیگه عقایده نیست و باید با چیزهایی که باعث میشه ایران، مردم ایران و واقعیت ایران و آینده ایران تحت تاثیر قرار بگیره مبارزه کرد. برای همین قبل از اینکه وارد بحث ارمنستان و آذربایجان بشم اینو خواستم گوشزد کنم که وقتی در مسائل سیاسی میگیم ترک منظور ما آذری زبان ها نیستن. به هر صورت دیدیم که در یک به هر صورت تغییر چیدمانی که در عرصه جهانی رخ داد، آذربایجان به کمک اسرائیل و ترکیه و لشکرکشی که کرد توانست منطقه آرتساخ یا همون قره‌باغ رو به هر صورت برای خودش کنه و پرچم خودش رو بعد از سفر اردوغان به این منطقه برافراشت در قره‌باغ و عملا این بازی هایی که در آذربایجان رخ داد و پشتیبانی یهودیان افراطی رو داشتش تلاش میکرد که همزمان با سالگرد مهسا امینی در داخل ایران بتوانند اون کریدور زنگزور رو باز کنند که به هر صورت راه ارتباطی ایران توسط ارمنستان و از اون سر به گرجستان و به اروپا هستش. ولی در یک سطح کلان و گسترده
بازی‌های جهانی در حال تغییر کردن هستش. این رو باید اشاره کنم، ما داریم وارد یک عرصه‌ای میشیم که دنیا به صورت دولت امپراتوری یا ایالت امپراتوری اداره میشه و در این دولت‌ها دیگر منافع ملی جایگاهی ندارن و تمام این ایالت‌ها زیر نظر امپراتوری‌ها هستن و این امپراتوری‌ها خودشون زیر مجموعه یک نظام واحد جهانی هستن. اگر بخوام مقداری ساده‌تری مسئله رو توضیح بدم، اگر قدیم‌ها به هر صورت اون مثلث فراماسونی رو به یاد داشته باشین، دنیا به اون گونه اداره میشد و دیده میشد، یعنی اتباع فقیر، فقرا، کارگر، کارمند، نظامی، به هر صورت جامعه نخبگان، مهندسان، دکتران، جامعه مذهبی، ارتشی ها، نظامی ها و نهایتا اون رأس هرم بودش که یک مجموعه در خودش جای میداد و به اون گونه به دنیا نگاه میکرد، یعنی از بالا به پایین. ولی در نظم نوینی که تقریبا ماهیتش همونه ولی شکلش تغییر کرده و این نظم به یک دنیای کروی چندین لایه رو در اختیار داره که تمام نگاه‌های لایه‌های بیرونی به سمت داخل و مرکز هستش و این به خاطر این نظم واحدی که به واسطه یک اتحادی در این نظام واحد جهانی ایجاد شده، تمام نگاه‌ها به مرکز هستش و همه از اون فرمان میگیرن. همونطور که در سال 2018 در سخنرانی مجمع جهانی اقتصاد اعلام شد، دیگر آمریکا ابرقدرت جهان باقی نخواهند ماند و داریم میبینیم که چه بلایی دارن سر امریکا میارن. دنیا به 6 یا 7 امپراتوری تقسیم میشه و این جنگ هایی که در لایه های پایینی دارین میبینید برای اینکه خودشون رو به عنوان امپراتور و اون صاحبان اون ایالت ها معرفی کنن. ما الان ترکیه رو میبینیم که تلاش میکنه امپراتوری عثمانی رو احیا کنه و خط توران شرقی رو برای خودش احیا کنه. از این ور میبینیم که امپراتوری روم یا همون امپراتوری غربی ها تلاش میکنه به واسطه این ناتو منطقه حائل خودش رو گسترش بده. از اون ور امپراتوری چین رو میبینیم که تلاش میکنه با نفوذ در آسیای میانه و جنوب شرق آسیا کشورها رو کنترل کنه و عملا دنیا در حال متحد شدن هستش، البته نه برای اینکه برای منافع کشورشون منافع خودشون باشه، علیه مردم جهان متحد میشن که بتوانن این نظم نوین رو ایفا کنن، یعنی ایجاد کنن. برای همین در لایه‌های میانی این دایره‌ای که قرار نظم نوین جهانی طبق اون اداره بشه، جنگ‌هایی صورت میگیره و کشمکش‌های قدرتی هست. به هر صورت کشوری مثل ایران چون دارای تمدن، فرهنگ و سنت و تاریخ هست، میتوانست به عنوان یک امپراتوری کشورهای دیگر رو زیر بالاپر خودش بگیره و در این بازی جهانی به عنوان یک امپراتوری ایرانی ارزاندام کنه. روسیه هم همینطور. روسیه هم دارای تاریخ، تمدن، فرهنگ و سنت هستش و چون شما میدونید علاوه بر این که شما برای گسترش امپراتوری خودتون نیاز به قدرت، ثروت دارین، مهمترین بخشش نفوذ فرهنگی هستش. شما باید یک منبع فرهنگی داشته باشین، یک سری سنت ها و عقایدی داشته باشین که قابل ترویج کردن باشه. به هر صورت اون ایدئولوژی که اسلام توانست پیاده کنه و یک زمانی دنیا رو تقریبا تا اسپانیا، این آسیا رو تا محدوده اروپا به حال تصرف خودش در آورده بود، باعث شده بودش که امپراتوری های دیگه نتوانن آنچنان قدرتی داشته باشن. حالا نمیخوام به اون مباحث تاریخی اشاره کنم. در این عرصه هم، در این دوران هم ایران به عنوان یک کشور توانایی یک امپراتوری داشت که متاسفانه بعد از ترور سلیمانی این بازی کاملا از بین رفت. حالا خیلی از سلیمانی خوششون میاد نمیاد، مثلا در اینجا بحث شخصی نیستش و دارم مسائل رو تحلیل میکنم. به هر صورت سلیمانی توانسته بود با اجماع کشورهای مثل لبنان، سوریه، عراق و کردهای حتی در ترکیه، در یمن می توانست یک اجماع منطقه‌ای رو برای ایران زیر ایدئولوژی شیعه جمع‌آوری کنه که نهایتاً ایدئولوژی شیعه تبدیل میشد به آیین‌ها و سنت‌های ایرانی. ولی خب بعد از ترورش و عملاً این بازی از هم پاشید و جمهوری اسلامی عملاً زیر مجموعه نظام سلطه جهانی رفت و توانایی برقراری یک نظمی رو توسط در این بازی نداره و خودش به عنوان یک زیر شاخه باید زیر نظر یک امپراتوری اداره بشه. برای همین هستش که میگویم شاید تا 10 سال دیگر این امپراتوری، اون رویای امپراتوری ایرانی
عملا دیگر وجود نداشته باشه، چون هیچ شخصیتی نیست. به هر صورت مهم نیست که شخص محور باشه. با این اتفاقاتی که در منطقه رخ داد و با اون حس نفرتی که مردم منطقه نسبت به ایرانی‌ها دارن و ایرانی‌ها نسبت به منطقه دارن، عملا این بازی فشل شد. برای همین در قره‌باغ و برسا آسیای میانه هم یه جابجایی قدرت صورت گرفت. اگر دیده باشین در آفریقا کودتاهایی انجام شدش که زیر مجموعه تفکرات به حال روسی بودش و نفوذ روسیه در آفریقا توانست مثل کشوری مثل نیجر و بورکینافاسو در اونجا کودتای نظامی به حال رخ بده و عملاً استعمار فرانسه به پایان رسید و با استعمار دیگری به نام روسیه آغاز شد. چون به هر صورت یک چیزی که تکراری میشه سعی میکنن برای کنترلشون عوض کنن. خب میگن استعمار فرانسوی نمیخواین، اوکی، فرانسه میره، قهرمانان جدیدتون میان روسیه. و در این بزنگاه جدید تغییر به هر صورت سیاست‌های منطقه‌ای شکل گرفت. روسیه به آفریقا اومد که به هر حال حیات خلوت فرانسه و انگلستان بود و انگلستان و فرانسه در حال رقابت کردن در منطقه قفقاز و آسیای میانه هستند و می‌بینیم که امریکا، فرانسه و انگلستان تلاش می‌کنن جایگاه روسیه رو در این منطقه بگیرن و به هر صورت اون ارتش ناتو به واسطه این که بتواند اون کریدور زنگزور رو باز کنه به دریای خزر میرسه و دریای خزر به کشورهای آسیا میانه میرسه که عملا از زیر سیطره روسیه خارج شدن و میبینیم که خیلی از مبادلات اقتصادی قزاقستان، قرقیزستان، ترکمنستان با چین و کشورهای غربی هستش و عملا نفوذ چین در اون منطقه در حال شکل‌گیری هست. ولی خب چین به عنوان یک ابرقدرت اقتصادی و نظامی حساب میشه، ولی چون توانایی اشاعه فرهنگ خودش رو نداره و فرهنگ چینی جاذبه‌ای برای اکثریت مردم نداره، چین هم نمیتواند به عنوان یک امپراتوری ارزاندام کنه و میتواند به عنوان یک قدرت اقتصادی در مسیر نظم نوین جهانی شکل بگیره. روسیه رو در حال تضعیف کردنش هستن. به هر صورت اون هم به خاطر فرهنگ غنی روسیه و مردم روسیه هست. به هر صورت روسیه کماکان مردمش به برصورت بنیاد خانواده ایراد دارن. رئیس جمهورش یک شخصی هستش که عملا میگه من به همجنسگرایی مخالف هستم، اعلام میکنه که مشروب برصورت به حال دنبال فساد اخلاقی نیستش و یک آدم ملیگرا هستش. ولی خب به هر صورت چون در این نظم نوین همه افراد، همه رئیس جمهورها پاپت هستن و عروسک خیمه شب بازی هستن، تلاش میکنن با فشارهایی از سطح جامعه و فشارهای اقتصادی که حالا مثلا به واسطه جنگ اوکراین رخ داد تلاش رخ بده که به روسیه هم نفوذ کنن و روسیه رو تضعیف کنن. به هر صورت قبلا هم اشاره کردیم روسیه یک کشوری هستش که میتوانست به عنوان یک امپراتوری ارزاندام کنه، ولی الان به واسطه این اتفاقهایی که افتاده خیلی از روس‌ها مهاجرت کردن. تحریم‌ها باعث میشه قشر متوسط روسیه مثل قشر متوسط در داخل ایران تضعیف بشه و به واسطه این اتفاقهایی که میفته یواش یواش مردم از اون آرمان‌هایی که دارن جدا بشن و با مهاجرت هم افرادی مثل از چین به عنوان نیروی کار و از کشورهایی که به هر صورت آفریقایی هستن بخوام به عنوان نیروی کار جذب میشن، اون مملکت هم دستخوش تغییرات قرار خواهد گرفت. و در یک نقطه‌ای که امروز ارمنستان رو می‌بینیم بعد از مانوری که بعد از اون اتفاقاتی که در آذربایجان رخ داد با امریکا برگزار کرد و روابط نزدیکی که با فرانسه در حال ایجاد هستش، داریم می‌بینیم که حیات خلوت روسیه دیگر امن نیستش و یک بازی که قبل از فروپاشی شوروی رخ داد، قبل از اینکه شوروی بر صورت از هم فرو بپاشه، در نیکاراگوئه، در کوبا و در افغانستان مشغول بودش و باعث شدش که هزینه‌های زیادی رو برای داشتن متحدان خودش خرج کنه و این باعث شدش که روسیه فرو بپاشه و به چندین کشور تقسیم بشه. الان هم دقیقاً همین اتفاقاتی که در افریقا رقم خورده و نفوذ روسیه در افریقا عملاً باعث شده که هزینه‌های گزافی رو برای اونجا بده، برعکس کشورهایی مثل آذربایجان، ارمنستان، قرقیزستان، قزاقستان که عملاً یک کشورهایی هستن که از نظر اقتصادی ارزش بالقوه‌ای دارن، ولی خب با نفوذی که غرب داره ایجاد میکنه عملاً
حیات خلوت روسیه رو ازش گرفته و این بازی قره‌باغ هم تغییر چیدمان‌های قدرت هستش برای رسیدن به اون نظم. برای همین جنگ میان آذربایجان و ارمنستان رو برخلافه که خیلی از نشریه‌های ترکی در برصد به اون بالا پر داده بودن زیاد جدی نمیدونم و احساس میکنم که این تغییر نرم قدرت شکل گرفته. برصد در سیاست هیچ چیزی 100% نیست، چون به حال یک امر سیال هست. حالا امکان حتی جنگ درگیری بین ایران و آذربایجان هم هست، ولی خب در شخص تحلیل من از این قضیه اینه که چنین اتفاقی نخواهد افتاد و یک تغییر تاکتیکی هستش که کشورهای آسیای میانه از زیر سیطره روسیه خارج بشن و برن تو دامان غرب. آذربایجان که عملاً با نزدیکی به ترکیه، با توهمات ایجاد توران شرقی اومد بر صورت تو بازی غرب که بر صورت ترکیه یکی از اعضای ناتو هستش و کشوری هستش که بمب‌های هسته‌ای امریکا در اون کشور هست، در اون کشور هستش و عملاً امکان خارج شدن ترکیه از بازی غرب نیستش. اردوغان خیلی تلاش کرد و بر صورت که این هژمونی به هم بزنه، ولی خب گوشش رو کشیدن و دیدیم که بعد از اینکه انتخابات رو هم برد، سیستم داخلیش عملا رفع سیستم غربی و اون اتفاقاتی که در سیستم بانکی ترکیه رقم خورد باعث شدش که عملا به نظر اقتصادی اقتصاد غربی، تفکرات غربی که چند سال متوقف شده بود پیاده بشه. ولی خب به هر صورت به خاطر مشکلات اقتصادی که ترکیه و حتی آذربایجان هم دارن، همونطور که قبل از انتخابات ترکیه گفتم، اگر اردوغان پیروز میشد نیازمند یک بحران خارجی هستش که روی اون به هر صورت مانور کنه. به هر صورت الان کسانی که در ترکیه زندگی میکنن به هر صورت این اطلاع رو به ما میدن که وضعیت معیشتی مردم بسیار خراب هستش و مردم با مشکلات اقتصادی دست و پنجه نرم میکنن. تورم ترکیه یکی از بالاترین تورمات در سطح جهانی است. برای همین اردوغان تلاش میکنه با شعاف‌ها و تخیلاتی که خودش داره و همفکران خودش داره بتونه اون 50% و 51% به هر صورت مردم ساده و کارگر ترکیه رو راضی نگه داره. آذربایجان هم که آنچنان قدرتی نداره و زیر مجموعه اردوغان، اسرائیل و نهایتاً انگلستان اداره میشه. و هر صورت در مورد این امپراتوری‌ها بعداً هم صحبت خواهم کردش، ولی در مورد ارمنستان و آذربایجان می‌خواستم به این نکته اشاره کنم که بدون یک جابجایی قدرت هستش. یهودی هم، قوم یهود هم تلاش میکنه، به هر صورت هیچ وقت یهودی که امپراتوری نداشته، توی قوم یهود هم تلاش میکنه با یک اتحاد میان کشورهای عربی مثل عربستان، امارات، مصر، اردن و حتی ترکیه این یک امپراتوری خودش رو برای خودش تشکیل بده که به عنوان یک ابرقدرت که زیر هیمنه اسرائیل هستن این امپراتوری شکل بگیره. ولی خب این خودش با تفکرات پانترکی اردوغان به حال سازش نداره و نهایتا این هم قبلا هم گفتم تفکرات پانترکی مهمترین معضلش، یعنی دشمن تفکرات پانترکی قبل از اینکه ایرانی ها باشن یهودی ها هستن، چون به هر صورت مردم ترکیه و تفکرات پانترکی به شدت به هر صورت تفکرات خشک و متعصبانه‌ای هستش و ذهنیت منفی به مردم یهود دارن. برای همین گسترش و بزرگ شدن امپراتوری ترکیه یا همون عثمانی برای قوم یهود و برای کشور اسرائیل یکی خطر بالقوه‌ای است. حتی خطرش از به هر حال اجماع جمهوری اسلامی با روسیه هم خطر بیشتری داره. برای همین اگر ورشاد مقالات متعددی رو که در این زمینه از اندیشکده‌های یهود بیرون اومده، این مسئله رو خاطر نشون کرده که پاکستان اتمی، ایران اتمی آنگونه خطرناک نیستش که یک ترکیه‌ای که بتواند در آسیای میانه تفکرات اسلامگرایی رو رواج دهد میتواند یک دشمن سرسخت برای یهود باشن. برای همین روابط اسرائیل و ترکیه هم یک کجدار مریض جلو خواهد رفتش و صلح میان ایران و عربستان هم یک چراغ سبزی بودش که بتوانند با اتحاد همدیگه این از ایجاد امپراتوری پانترکی جلوگیری کنن و نهایتاً این بازی ها و این تعاملاتی که در منطقه در حال شکل گیری هستش یک چیدمان جدیدی هست برای همون موضوعی که اول اشاره کردم. اداره جهان به صورت نوین
که از اون حالت مثلثی فراماسونی تبدیل به یک دایره فراماسونی میشه که نگاه ها به سمت مرکز هستش و به هر صورت همه آدما همینطوری که امروز مثلا همه ماها سرمون رو توی گوشی و تبلت و کامپیوتر هست، در سطح جهانی، در سطح برای سیاست‌های کل کشورهای جهان هم سر به اون نقطه مرکز داره و دنیا به سمت یک حکمرانی واحد به هر صورت هدایت میشه و این باعث شده که در خیلی از کشورها تغییر تاکتیک انجام بشه. همونطور که مثلا بعد از اینکه امریکا از جنگ ویتنام اعلام کردن که شکست خارج شد، اومد به خلیج فارس، از خلیج فارس میرفت بیرون، رفتش به سمت چین. به هر صورت این تغییرات تاکتیکی بر اساس نیازی هستش که در اون برهه زمانی لازم دارن و امروز هم ببینیم که علاوه بر اینکه امریکا مواضع خودش رو استحکام بخشیده در خاورمیانه، تلاش میکنه که کشورهای دیگر رو، چیدمانهای کشورهای دیگر رو برای یک امپراتوری واحد هماهنگ کنه. به هر صورت امریکا، غرب، روسیه، چین، ایران، کره شمالی، اینها همه کشورهایی هستند که در یک اتحاد نانوشته علیه مردم جهان برای پیاده سازی نظم نوین جهانی با همدیگه هماهنگ هستند و شما نگاه به دعوای ظاهری نکنید. این رو قبلا هم گفتم، تمام الگوریتم‌های نظام سلطه جهانی چه در کره شمالی، چه در جمهوری اسلامی، چه در امریکا، چه در روسیه اجرا میشه و این یک بازی هستش که تقریباً 10 سال وارد فاز به حال اجرایی شده، از 2010 تا 2020 که از 2020 هم با پاندمی کرونا عملاً وارد فاز بعدی شد و از 2030 هم وارد فاز دیگه میشه که تا اون نظم جهانی رو شکل بدن. به هر صورت در این بازی ممکنه آدم‌هایی باشن، تفکراتی باشن که مخالف این نظم باشن که اینها حذف میشن یا تضعیف میشن و دنیا داره به سمت یک دهکده جهانی پیش میره که در این دهکده جهانی سیاه پوست، سفید پوست، به حال چینی، ژاپنی، کره فرقی نخواهد داشتش و تمام انسان‌ها به عنوان یک سیاهی لشکر باید مطیع استعمار نوین باشن.